سلام به روی ماهتون دخترا. من اومدم باز هم با یک اسکارف. این بار اسکارف توری بافتیم. شما بافت رو ببینید چقدر خوشگله. بافت لبه. خب به دو روش بهتون یاد دادم. هم میتونیم براش کش بافت بزنیم، هم اینکه این بافت ساده رو داشته باشیم و بندینک داشته باشیم. کش بافت بزنیم روی پیشونی، خوشگل‌تر وای میسته، پیشونی رو پوشش میده. بندینک ببافیم دیگه نگران این که کش بافت تنگ و گشاد بشه نیستیم. از این مدل روسریش رو هم میخوام ببافم. حتما آموزش‌های بعدی رو هم ببینید. آموزش‌های قبلی هم که اسکارف قلاب هستش، اسکارف 2 میل هستش. همه این آموزش ها همین الان روی کانال هست، میتونید ببینید. هر کدوم از اینا یه سری نکته های فوق العاده خاصی داره. این خیلی قشنگه و ممنون که با کامنت ها همراه هم هستید. مثل همیشه یه کامنت پر انرژی بنویس و بزن بریم ببافیم. یه مینی اسکارف ببافیم. اوکی، یه روسری بافتیم. یه روسری کوچولو ببافیم مثل لچک خودم. روزتی روما هستش، 145 متره، 50 گرمه. میلی که گفته 4.5 هستش. با توجه به اینکه ما میخوایم توری ببافیم میلی بیشتر برمیداریم. من میل 6 برمیدارم. باید 5 تا دانه سر بگیم. یک دانه اول روی میل میگیریم، 1 2 3 و 4 شد 5 تا. گره میزنیم، برمیگردیم. حتما هم روی میل سیمی بلند سر بگیرید دیگه، بخاطر اینکه تعداد دانه هامون زیاد میشه. نخ رو کنار دانه قرار میدیم، از زیرش میایم که نخ بیفته روی میل. دانه اول از سمت چپ زیر بافته میشه. یه نخ میندازیم روی میل که میشه ژوته. 3 دانه بعدی زیر بافته میشه. 1 2 3. با نوک میله سمت چپ دانه اول از این 3 تا رو بالا میکشیم و این 2 تا از تو دلش بیرون میاد. میکشیم بالا. نخ روی میل میندازیم از روی بافت به پشت بافت. دانه آخر زیر. 2 4 6 7. برمیگردیم. دوباره نخ رو کنارش میذاریم، از زیرش میایم که این نخ بیفته روی میل، شوته بشه. دانه اول زیر بافته میشه، ما بقیه دانه ها رو بافته میشه. این شوته ها، حفره ها باید ایجاد بشه. رو میبافیم تا دانه آخر. دانه آخر از سمت چپ حلقه جلویی زیر بافته میشه. همین بافت تکرار میشه. ببینید الان یه دونه مدل افتاد، راجع بعدی میشه 2 تا 3 تا همینطور اضافه میشه. نخو این کنار نگه میداریم، از زیرش میل رو میاریم. دانه اول زیر بافته میشه، نخو میندازیم روی میل، به پشت میل میره. 3 دانه بعدی هر کدوم زیر بافته میشه. 2 3. دانه اول از این 3 تا رو بالا میکشیم و این 2 تا از تو دلش بیرون میاد. دوباره نخ روی میل، 3 دانه بعدی زیر بافته میشه. 2 3. اولی رو بالا میکشیم، این 2 تا از تو دلش بیرون میاد. نخ روی میل، دانه آخر از سمت چپ زیر بافته میشه. 2 4 6 8 10. هر رجه رفت و برگشتی که میبافیم 3 تا دانه اضافه میشه. نخو میگیریم روی میل، دانه اول زیر بافته میشه. تمام دانه ها رو بافته میشه تا برسیم به آخری. شوته ها حفره میفته. دانه آخر از سمت چپ زیر بافته میشه که نخون بمونه.
برمیگردیم. 2 مدل افتاد، 1 2 1 مرتبه دیگه ببافم، نخ روی میل، دانه اول زیر بافته میشه، نخ از روی باف به پشت باف میره، 3 مرتبه زیر میبافیم، 1 2 3. دانه اول رو میگیریم بالا میکشیم و این 2 به آرومی از تو دلش بیرون. دوباره نخ روی میل، 3 دانه زیر بافته میشه، دانه اول رو بالا میکشیم از تو دلش بیرون. نخ روی میل، از روی باف به پشت باف میره، 3 تا زیر میبافیم. این دانه روی رج قبل هست، به خاطر همین از سمت چپ میبافیمش. جوته ای هستش که بافتیم بعد جوته. این 2 از تو دلش بیرون. اینجا زیر میبافیم. برمیگردیم، نخ روی میل و اولین دانه زیر بافته میشه، رو میبافیم تا برسیم به دانه آخر. همین 2 رج رو باید تکرار کنیم تا به اندازه دلخواه برسیم. خب دیدید که توی بافت روسری، اینجا رو بگم، دانه آخر زیر بافته میشه. توی بافت روسری ما همینطور ادامه دادیم دیگه بافتمون رو تا دونه ها رو کور کردیم. حالا برای بافت اسکارف هم میتونیم مینی اسکارف هم میتونیم بند بذاریم که پشت سر گره زده بشه، همین که کش باف ببافیم. فعلا من ببافم به اندازه مورد نظر برسم برمیگردم. من بافتم الان. خب حالا الان میارم این بافت رو روی قسمت سیم که به راحتی بتونم اندازه بزنم. برای اینکه تو فیلم دیده بشه تا میکنم. ببینید 23 سانت شده، یعنی 46 سانت. خب تقریبا 5 سانت کمتر از دور سر شده و دیگه ما میتونیم کش بافت رو ببافیم. کش بافت خودش باز کشسانی داره و اینکه خاطرتون باشه چی گفتم، باید کش بافت رو با میل کمتر ببافیم. میل من سیمی هستش و پیچی. خب من الان اینو الان باز میکنم، به جای 6 از 4 استفاده. من پک نیت برست ست مایفو رو دارم. خب 4 و 4 و نیمم تو بافت، 3 و نیمو دارم، اشکالی نداره، 3 و نیمو برمیدارم. کش بافتم ظریف‌تر در میاد. ابزارشم بیارم که بخوام عوضش کنم. ابزارش هست. حالا فکر نکنید که الان کار شما نصفه میمونه، نه، هر میل دیگه ای که دارید، خب شماره کمتر دارید، دست راستتون بگیرید و شروع کنید به بافتن. اصلا چیز خاصی نیست، ولی خب من امکاناتشو دارم. عوض میکنم میلم رو، باز میکنم، این یکی خیلی کارمون رو راحت تر کرده. یه ست داریم، حتما هم خاطرتون باشه اگه ست رو دارید با ابزار خودش محکمش کنید. با هر چی این کار انجام بدید باز میشه. و یه نکته رو باید حتما بهتون بگم، من خیلی سال پیش این ستا رو تهیه کردم. از اولش که شروع کردم این یه دونه میل
شماره 2.5 نیت پرو. اولین چیزی که خریدم یعنی شماره 2.5 بود. الان هم همینجا دم دستمه، وایسید. حالا اینه، ببینید این میلو از حسن آباد تهران، همون راسته کاموا فروش ها. اینو گرفتم 25,000 تومان. خیلی گرون بود، خیلی گرون بود. اون موقع مثلا میل معمولی، میل سیمیا، همین میلای معمولی که دستمون هستش همیشه 2 تومن بود، 2000 تومن بود. من این خریدم 25,000 تومن. بعد از اون دیگه یه ست تولیپ گرفتم که بامبوه، همینطوری دیگه هر چی بود من چون متوجه شدم بافت باهاش فرق میکنه، سرعت بافت کلا همه چی فرق میکنه. خب حالا میلمون عوض شد. به فرض مثال که شما هر میل دیگه ای که سایزش کمتره بردارید، میل سیمی باشه که تعداد دانه هامون جا بشه. نکته بعدی، من سومین اسکارفیه که آموزش دارم. اولی رو با درز بافتم، این هستش، میتونید این آموزش رو نگاه کنید. به این صورت با درزه، اینجا دونه اضافه کردیم و بعد درزش رو دوختیم. دومی رو روی همون میره 40 سانت گرفتم که الان بهتون نشون دادم، بدون درز بافتیم. اوکی، میتونیم هر دو روش رو داشته باشیم. اگه که میله 40 سانتی ندارید، اینم میتونید همونطوری با درز بافید. اینم همینطور، هم میشه با درز بافت هم بدون درز بافت، که اینجا من همین با درز میبافم. دانه هامون رو باید کش بافت ببافیم. دانه اول رو نبافته به میل میگیرم، دانه بعدی زیر بافته میشه، دانه بعدی رو بافته میشه، زیر بافته میشه، رو بافته میشه. همینطور کش بافت زیر و رو میبافیم تا انتها. ادامه میدم همینطور دونه ها رو زیر و رو میبافم. دارم میرسم به دونه های انتهایی. رو بافتم، زیر، رو، زیر، رو. خب زیر و رو. حالا ببینید ما مدلمون رو 5 سانت کمتر از دور سر بافتیم، اما میلمون رو عوض کردیم، شماره کمتر برداشتیم. این کش بافته الان منسجمتر میشه و جمعتر میشه. مسلمه که برای دور سر یکم کوچیک میشه. ما فقط میخوایم یه پوششی باشه برای به همین خاطر ما باید اندازه 5 سانت اضافه کنیم. حالا این 5 سانت هم میتونیم اینجا اندازه بزنیم ببینیم چند تا دونه میشه. انا اندازه میزنم، فکر کنم 12 تا دونه میشه. 2 4 6 8. آره 12 تا. همینجا روی میل حدوداً دیگه، نمیخواد زیاد بالا، چون کشتانی داره زیاد سخت نمیگیریم، فقط گشاد نشه. شروع کنیم اضافه کردن دانه. نخ رو دور دور انگشت میپیچیم، از پایینی رد میشیم، بالایی رو میگیریم. به هر روش دیگه ای که بلدید این کار رو انجام میدیم. 12 تا دونه اضافه میشه. من یکم کمتر 10 تا میگیرم. آره 12 تا هم زیاده چون نخم خیلی نرمه. 4 5 7 8 9 10. خب حالا الان میخوایم برگردیم کشباف رو ببافیم. به آخرین دانه نگاه کنیم، رو هستش، یادمون میمونه. برمیگردیم، دانه اول نبافته، آخرین دانمون که بافتیم چی بود؟ رو. این رو بافته میشه، زیر، رو، زیر، رو، زیر، رو، زیر، در اومد، رو، زیر. درست شد. پس
هرچی که آخر بود که رو بود، دومین دانه اولی نبافته، دومی شد رو زیر میبافیم. همینطور حالا دیگه کش بافتمون رو به همون صورت میبافیم و اینجا حتما تعداد دونه‌ای که اضافه میکنید زوج باشه. اگه زوج نباشه، فرد باشه، این دونه ها به هم میریزه. پس دانه آخر که بافتیم رو بود، 10 تا دونه سر انداختیم، دانه اول نبافته، رو زیر بافتیم و بعد اومدیم روی دانه هایی که داشتیم. همینطور رو زیر بافته میشه کش بافت تا انتها و بعد برمیگردیم همین تعداد دانه دیگه بافته میشه به اندازه 4 الی 5 سانت میبافیم تا بعد دونه ها رو کور کنیم. بافتم، رسیدم به انتها، دانه آخر زیر بافته میشه. طبق معمول یه ریزه نخ من مونده، یعنی میرسه فکر نمی کنم. بعد برم سراغ کنف بعدی. همیشه همینه، دانه اول نبافته زیر رو بافته میشه. همینطور میبافیم دیگه. من میبافم کش بافت رو، بعد برمیگردم نشون میدم و میگم که چند سانت بافتم. الان اینجا رو ببینید تبدیل شده به کش بافت. مدلمون هم که سرجاش کاملا مشخصه که بافتمون جمع شد. ببافم برگردم، بافتم برگشتم، اول اندازه میزنیم بعد کور میکنیم. کور کردنش یه نکته داره که با دقت ببینید. میبینیم 4 سانته اوکیه دیگه، اندازه است. ببینیم چطور کور کنیم. دانه اول رو نبافته به میل میگیریم. بعد از اینکه نبافته گرفتیم، مثل این قسمت ها که جوته مینداختیم، یه دونه نخ روی میل میندازیم از روی بافت به پشت بافت. دانه بعدی رو زیر میبافیم و حالا این دوتا دونه رو میگیریم دونه دونه. اول دانه جوته میاد روش و بعد دانه قبلی از حلقه جلویی میگیریم، دانه‌ای که بافته بودیم و از تو دلش میکشیم بیرون. دوباره همین کار رو باید تکرار کنیم. جوته میندازیم، دانه بعدی هرچی که هست لیر بافته میشه، فرقی نمیکنه چی باشه. با میل چپ دانه جوته رو بالا میکشیم، دانه بافته از تو دلش بیرون میاد، دانه قبلی رو بالا میکشیم، دانه بافته از تو دلش بیرون میاد. دوباره جوته میندازیم، زیر میبافیم، دانه قبلی میاد روش و قبلی. ببینید چقدر قشنگ داره کور میشه. همینطوری باید ادامه بدیم. اول یه جوته میگیریم، بعد دانه رو زیر میبافیم، در میاریم از تو دلش. جوته میگیریم، زیر میبافیم، جوته میاد روش و بعد دانه قبلی میاد روش. میبینید چقدر قشنگ داره میشه اینجا و کشسانی هم داره، تنگ نمیشه دور سر. همین بافت رو تا انتها ادامه میدیم و بعد دیگه در آخر بعد نخ رو قطع کنیم و درزش رو بدوزیم. این فیلم رو دارم براتون میگیرم اما نمیدونم بذارمش یا نذارم. حالا بعدا متوجه میشید دیگه. ولی دیگه شما هم باید همراه من باشید تو بباف بشکافا، شریکم هستید، چون برای اولین بار میبافم و همه رو هم ضبط. خب اینو تا اینجا بهتون گفتم و اینکه کور میکنیم، نخ رو قطع میکنیم، دقیقا مثل این اسکارفه که اولین اسکارفی هستش که آموزش دادم. خب این قسمت درزش رو دوختیم مثل همین. این هم یه عادت من، اصلا نمیتونم تکراری ببافم، یه چیزی که شبیه هم باشه نمیتونم ببافم. پس میشکافم میام بهتون میگم چی شد.
یه کوچولو با هم بشکافیم، چون میگم موهره. وقتی که نخ موهر رو میخوایم بشکافیم میبینید تا هر جایی که باز میشه باز میشه. وقتی که باز نمیشه چیکار میکنیم؟ نمیکشیم. الان اینجا باز نمیشه. از نوک قیچی کمک میگیریم، یه قیچی که نوکش تیز تیز باشه، و سعی میکنیم این نخهای موهر رو باز کنیم، یا با سوزن دور برین. ببینید این نخ موهر رو باید قیچی کنیم. سوزن میشه اما نمیشه قیچی کرد، فقط میشه از هم جداشون کرد. الان اینجا ببینید این نخ رو باید قیچی کنیم تا شکافته بشه. بقیهش رو میشکافم. با شکافتنم خوبه. برمیگردم. مرسی که همراه من هستید، مرسی که به من اعتماد میکنید. بریم ببینیم چی میشه. شکافتم. الان رسیدم به آخرین رج، اولین رج کشباب. اوکی، به خاطر اینکه اون دونه ها به هم نریزه از همینجا دونه دونه میشکافم و به میل میگیرم. اینکه جهت درست باشه یا نباشه اشکالی نداره، مهم اینه که دونه هام در نره. حالا سعی میکنم تا جای ممکن درست بگیرم روی میل. از حلقه های پشتی باید بگیرمشون. و اینکه خاطرمونم هست دیگه میلمون بزرگتر بود، ولی ما الان اینجا میخوایم جمع جورش کنیم. من نمیدونم، شاید هم بخوام دوباره ببافم که بزرگتر بشه. فعلا دونه ها رو روی میل بگیرم. تمام دانه ها رو گرفتم روی میل، برگشتم. خب الان قدش بر ایده‌ای که در نظر گرفتم کوتاهه. من باید یه چند رج دیگه ببافم، حداقل 4 رج دیگه ببافم، شاید بیشتر. برمیگردم ببافم برگردم دیگه، همون مدل دیگه. فعلا باید ادامه بدم. میلم رو هم عوض میکنم، دوباره برمیگردونم به همون سایز بزرگتره. من یه چند رج دیگه بافتم، برگشتم. خب حالا اول ببینیم چند سم شده. اون قد بافتمون هستش 26 سانته. پهناش هم که باید نصفش کنم بهتر میتونم اندازه بزنم. 24 24 شده. خوشگله. این دیگه الان برای دور سر کافیه. بازم میگم میتونیم بیشتر ببافیم وقتی که میخوایم این حاشیه رو براش داشته باشیم. روی این بافت الان نیازی نیستش که میل رو عوض کنیم. با همین شماره میل بافتمون رو ادامه میدیم. خب یک رج باید زیر ببافیم. دانه اول نبافته، ما بقیه دانه ها رو همه رو به زیر میبافیم. وارد حلقه پشتی میشیم و میبافیمش تا انتها زیر میبافیم. ببافم، میرسم به دونه های آخر، همینطور زیر میبافم. این دوتا دونه آخر مثل همیشه بافته میشه. حالا این قسمت میخوایم براش بند بذاریم. باید دونه اضافه کنیم. بعد از اینکه دونه اضافه کردیم اون دونه ها رو دوباره میبافیم و کورشون میکنیم. به این صورت نخ رو دور دوتا انگشت نگه میداریم. یک بار دیگه ببینید به این صورت. خب از پایینی رد میشیم، بالایی رو میگیریم میاریم بیرون. یک مرتبه دیگه به این شکل نگه میداریم. نخی که به کلاف وصله داخل مشته، اینم که از کنار انگشت سبابه رد شده. از این نخ از پایینش زیرش رد میشیم، میچرخونیم میبریم بالا. نخ بالایی میفته روی میل و حالا از همینجا که رفته بود برمیگرده. یا به هر روشی که بلدی دونه سر بگیرید. هر چند تا که فکر میکنید مناسب باشه. من 20 تا سر میگیرم، اگه بیشتر شد بهتون میگم. 20 تا سر انداختم و حالا برمیگردیم.
همزمان هم میبافیم هم کور میکنیم. پس دانه اول رو نبافته به میل میگیرم، دانه دوم رو زیر میبافم. وقتی که بافتم دانه قبلی رو میگیرم روی میل چپ و دانه بافته رو تو دلش بیرون میارم. دوباره دانه بعدی زیر بافته میشه، دانه قبلی رو روش میارم. همینطور این بافت ادامه میدیم. کور میکنیم دیگه، دونه ها رو میبافیم و کور میکنیم. زیر میبافیم، با میل چپ دانه رو میگیریم و دانه بافته تو دلش بیرون میاد. به اندازه کافی فقط دانه رو بکشید که این بنده جمع نشه. اینجا که میکشیمش بیرون یه کوچولو بکشید. به این شکل همینو ادامه میدیم. یه چند تا دیگه ببافم، بعد برم خودم ببافم و برگردم. زیر میبافیم، دانه رو میکشیم روش، دانه بعدی زیر بافته میشه و دوباره میاد روش. دوتا مونده، این دوتا رو ببافیم و بعد بریم ادامه. دانه میاد روش، با حوصله ببافید که دانه ها در نره. خب حالا میرسیم به دونه های اصلی. الان این طرف که پشت بافت هستیم دانه ها رو هست، درسته، ولی ما تمام دانه ها رو زیر میبافیم دیگه، کور نمی کنیم، فقط زیر میبافیم. حلقه جلویی سمت چپش وارد میشیم و دانه رو زیر میبافیم، نخو میگیریم و بیرون میکشیم. همینقدر هم کافیه دیگه، فقط میخواد ما پشت گردن گره بزنیم. حالا اگه دوست داشتید میگم میتونید تعداد بیشتری دانه سر بگیرید. این زیر بافتن رو ادامه میدیم تا این سمت، دقیقا همین بند و اون سمت باید ببافیم. بافتم تا رسیدم به انتها. دوباره دقیقا مثل اون سمت هر چند تا اون ور دانه گرفتیم این طرف هم میگیریم، همون نوار رو بند رو براش میبافیم که 10 تا 20 تا دونه سر میگیرم. 20 تا دانه سر گرفتم، برمیگردم، دانه اول نبافته، بعدی زیر بافته میشه و حالا دانه قبلی میاد روش. دانه قبلی رو میگیرم و بافته از تو دلش بیرون میاد. بعدی بافته میشه، قبلی میاد روش. همینطور میبافیم تا برسیم به دانه ها و این بار دیگه دانه ها هم باید کور بشه، دیگه نمیخواد ببافیمشون. ببافم به این شکل شد. حالا میایم این طرف، این دانه ها کور میشه دقیقا مثل همون. این دانه که روی میل هستش، دانه بعدی زیر بافته میشه و بعد دانه قبلی میاد روش. دیگه همینو باید ادامه بدیم تا برسیم به اون سمت. و اینجا یه خط خیلی قشنگی میفته. من تا انتها کور کردم، به این صورت، به این قشنگی در اومد که این میفته روی نخ رو یکم بلندتر میگیریم. نخهای مثل این نخ موهر روی سوزن گرفتنشون سخته. میریم از یه تیکه کاغذ استفاده میکنیم، حتما کاغذ باشه، میذاریم ما بینش تا میزنیم. خب میگیریم این قسمت. حالا ببینید به آرومی رد میکنیم، میکشیمش.
نخم باهاش میاد بیرون. فوت کوزه‌گریش اینه که کاغذتون نازک باشه، باریک باشه. وقتی گرفتیم روی سوزن، میایم اینجا روی پایه بعدی که کور شده بود رد میشیم. ببینید از این طرف رد میشیم و برمیگردیم روی آخری داخل گندمی وارد میشیم مثل بقیه‌شون. به این شکل تر و تمیز نخمون رو محکم میکنیم و بعد دیگه اضافهش رو میبریم داخل بافت. میبریم داخل تار و پود و اضافه نخ رو قیچی میکنیم. بریم برای این قسمتش یه منگوله درست کنیم. یه تیکه نخ اول میذاریم کنار کارت و بعد شروع میکنیم نخ رو پیچیدن دور کارت. نگه میداریم گره نخ رو باز کردم، همینطور میپیچیم 10 دور. ای بابا نخ مهر گره میخوره اصلا نکشید، به آرومی باز کنید. 35 دور پیچیدم. خب اگه نختون نازکتر هستش یا مثل من این حالت پرزی رو نداره، بیشتر بپیچید که توپلی بشه. البته بازم به سلیقه شما بستگی داره دیگه. حتی میتونید اینوری بگیرید که قدش بلندتر باشه یا چند تا کنار هم قرار بدید. اینا دیگه به سلیقه شما بستگی داره. اول از همه با استفاده از این نخی که گذاشتیم گره میزنیم که اینا باز نشه. حالا میاریم بیرون، گره رو محکم میکنیم. گره میزنم محکم بشه. خب این سرشو یه گره دیگه میزنیم، میبندیمش. یه نخ دیگه بریدم، دولا میکنم، از این قسمت رد میکنم، از اینجا بیرون میکشم، تنظیمش میکنم که این پایین بیفته. بهش از هم باز میکنم، میکشم و گره میزنم. یه عروسکی داشتیم بچگیامون، مثل این بود، با پارچه بود، ژاپنی بود، چی بود پسره؟ همین بود انگار. مامانش بافته بود، همه چیز بافتنه. از این پایین رد میشیم. من هر بار دارم این منگوله رو براتون درست میکنم، میگم اگر ندیدید فیلم های قبلی رو اینجا ببینید. نخ رو بیرون میکشیم. خب حالا همه اینا قیچی میشه. مرتب میکنیم و هم اندازه. تموم شد. با همین نخ وصلش میکنیم. این نخ رو میگیریم. و باز به این شکل در اومد. اضافه نخ‌ها رو با سوزن میبریم داخل بافت. خب دیگه بافتمون تموم شد. اینم به این صورت نخ‌ها رفت داخل بافت. خب حالا فقط یک مرحله مونده که وای چقدر خوب شده این لبه، میبینید یه خط باریک اینجا افتاده خوشگل و
کور کردن. اگه میخواستیم مستقیم کور کنیم یه روش دیگه داره که اونو روی روسری بهتون میگم. اینم که بندینک‌های خوشگلش. خب میرسیم به بخار. این اسکارف حتما باید بخار داده بشه، برعکس تمام مدل ها که گفتم. نه ببینید الان میبینید باید باز بشه. حالا وقتی که میخواید بخار بزنید، اولا که اتو رو باید با فاصله 5 سانت بگیرید. حتما باید سوزن کشی بشه، یعنی روی یه سطح صافی پهنش کنید، سوزن کشی بشه. من میرم بخار میزنم، میام بهتون دوباره نشون میدم. اتو رو با فاصله بگیرید و بافت رو به این سمت بکشید. به این سمت نمیکشیم بافت رو، میبینید؟ به این سمت و این سمت. از کناره ها ببینید اینطوری نکشید، از دو طرف نکشید، به سمت کناره و پایین. به این دو سمت بکشین که هم قدش بلندتر بشه، هم حفره ها باز بشه، نره تو دل هم دیگه. این طرف بکشید هم میره تو دل هم، همین که بافتمون کوتاه میشه و پهن. این کار رو برای روسری انجام میدیم. از پهلوها و پهنا میکشیم برای روسری، اما برای اسکارف از قدش میکشیم. برم بخار بزنم، برگردم بهتون نشون بدم. اینم بعد بخار. ببینید چقدر قشنگ باز شد. قدش هم دوباره اندازه بزنم، 34 سانت. دیدید دیگه. خوشحالم که از آموزشان راضی هستید و براتون مفید و کاربردیه. همچنان با کامنت ها همراه هم باشید. پس هم میتونید براش کشباف ببافید با میل کمتر، یا مثل من کور کنید و بندینک ببافید. تا آموزشی دیگر که فکر کنم 2 میل باشه باز هم. خدا نگهدار.